ما عرض ادب دارم خدمت تمامی شما دوستان نهایت گرامی. رضا محمدی هستم از کانال یوتیوب رضا دایکندی. خوش آمدید به بخش دیگری از ویدیوهای آموزشی از من. خب تا آخر ویدیو با من همراه باشید. در این جلسه تصمیم دارم که روش تغییر عکس بک‌گراند ویندوز یا همون عکس صفحه نمایش ویندوز برای شما دوستان آموزش بدم و اینکه آیکون کامپیوتر را چگونه روی صفحه نمایش میآوریم و از اینجا پنهان میکنیم. خب برای تغییر عکس پس زمینه ویندوز، یعنی عکس پس زمینه ویندوز برای تغییر بدین منظور در جای خالی از صفحه نمایش راست کلیک کرده و از گزینه‌های ظاهر شده روی آخرین گزینه یعنی پرسونالایز کلیک کنید. خب از پنجره ظاهر شده روی بک‌گراند کلیک کنید. خب بک‌گراند انتخاب شده است. بعد از این قسمت شما میتونید عکس‌های دلخواه آخر میتونید انتخاب کنید. خب الان یک عکس ویندوز کشورز انتخاب شده است. در این قسمت بک‌گراند پیکچر ما انتخاب کردیم که عکس هست. بعد میتونید فلت کالر رو انتخاب کنید. چند ثانیه صبر کنید تا تغییر پیدا کنید. از اینجا یک رنگ رو انتخاب میکنیم. خب هر رنگی رو که انتخاب کردیم به پس زمینه عزیز رنگ فعال میشه. خب دوستان عزیز کلا غیر مینیمایز میکنیم. کلا ببینید عکس پس زمینه ویندوز از ما و هم رنگ دلخواه از ما انتخاب شد. خب اولی پیکچر باید به دومی رنگ های جامد و قسمت نمایش اسلاید. خب نمایش اسلاید عکس دلخواه خود اتوماتیک انتخاب. خب این عکس بعد این قسمت چنج پیکچر every 30 minutes، یعنی هر چند دقیقه میتونید تنظیم کنید. 30 دقیقه، 1 ساعت، 2 ساعت، 10 دقیقه، 1 دقیقه. زمانی که با ویندوز کار نمیکنید کامپیوتر در حالت خواب قرار میگیره اتوماتیک یک عکس رو انتخاب میکنه و میاره. خب ما از اینا کاری نداریم. و دوستان عزیز بعد دوباره برمیگردیم به بک‌گراند. خب از این قسمت اصلاح شو برمیگردیم به پیکچر. خب بعد از قسمت براوز، خب این مهمترین بحث از معنیه. از قسمت براوز شما میتونید عکس دلخواه از کامپیوترتون بیارید. بخاطر ما قبلا اینا رو آوردم ولی دوباره برای که شما یاد بگیرید من ما رو یک عکسی از حافظه کامپیوتر میارم. خب بدین منظور روی براوز ما کلیک میکنیم. بعد از این پنجره ظاهر شده شما میتونید از اینجایی که دلخواه روی درایو، همون درایو مورد نظر که شما عکس دارید انتخاب کنید. در فرض من یک عکس رو انتخاب میکنم. خب در فرض من این عکس انتخاب میکنم. میخوام روی صفحه نمایش از من نمایش بده. خب من یک عکس انتخاب میکنم. بعد انتخاب کردم بعد یعنی گزینه چوز پیکچر رو من کلیک میکنم. خب نگاه کنید دوستان اینجا هم تغییر پیدا کرد. بعد من این پنجره رو مینیمایز میکنم. نگاه کنید دوستان اینجا این عکس از ما آمده. بازم برمیگردیم در قسمت تنظیمات. خب بعد دوستان این قسمت شما میتونید عکس را انتخاب کنید به یک کدام قسمت صفحه نمایش شما قرار بگیره. الان مثلا اینجا چند تا گزینه هست. قسمت فید یعنی کل صفحه رو میگیره. قسمت فید هم مثل صفحه رو میگیره. البته زمان کاربرد داره که عکس شما کوچیک بشه، اما زمانی که عکس شما بزرگ باشه چندان تاثیر نداره. حالا برفرض من عکس کوچیک انتخاب میکنم. برفرض این عکس انتخاب میکنم. خب این عکس من تغییر پیدا کرد. چرا؟ من کل صفحه را گرفته روی فیل است. خب من روی فیت میزنم. نگاه کنید دوستان در این وسط قرار گرفته و قسمت سمت راست و سمت چپ خالیه. نگاه کنید دوستان بعد دوباره ما برمیگردیم میریم از قسمت چوز فیت دوباره استرچ انتخاب میکنیم. استرچ انتخاب کنیم کل صفحه را میگیره به صورت لوزی شکل. و قسمت تایل که بزنی عکس اگر کوچیک بشه بستگی در اندازه عکس هسته.
چقدر کوچیک است و هر چه اندازه کوچیک باشه در اینجا بخش از او تقسیم بندی میشه به چند تا. اگر عکس بزرگ باشه ممکنه مثلا 4 تا یا 5 تا بیاره شده. و بازم برمیگردیم اینا را یه چیز میکنیم بعد تسلیم ترین بزنیم به قسمت وسط قرار میگیریم. یکی قسمت وسط قرار میگیره بخونید. دوباره برمیگردیم ما از اینجا اسپن اگه بزنیم اینم کل صفحه را میگیره. خب از اینجا شما قشنگ میتونید انتخاب کنید که عکس در کدام قسمت صفحه نمایش قرار بگیره، اما معمولا همه دوست داره عکس کل صفحه را بگیره. خب گفتم از اینجا از قسمت برای شما میتونید عکس بدون خواست حافظه کامپیوترتون بیارید. بعد این عکس هایی هست که ما از حافظه کامپیوتر آوردم و میرم سراغ عکس پیشفرض کامپیوتر که چند عکس پیشفرض داره قسمت پرینت. خب من را دوباره میبندم که مجدد در خاطر شما بمانه. دوباره گفتم در قسمت صفحه نمایش قسمت جای خالی راست کلیک میکنیم. بعد از گزینه ظاهر شده پرسنل انتخاب میکنیم. خب حالا این بک‌گراند ما توضیح دادم که چرا. بعد میرم روی تیمز ما کلیک میکنیم. وقتی روی تیمز ما کلیک کردیم این عکس های پیشفرض ویندوز است. این عکس پیشفرض خود ویندوز است. بعد این عکس پیشفرض ویندوز است. مثلا بعد ما این رو انتخاب میکنم. چند دقیقه صبر میکنیم. نیا کنید عکس از ما عوض شد. خب نمایز میکنیم نیا کنید عکس از ما عکس ویندوز از ما عوض شد. بازم برمیگردم اینجا. خب من دوباره ما عکس خود ویندوز میذارم. خب به همین راحتی دوستان. خب ما قسمت بک‌گراند گفتیم که چه رقم عکس به دلخواه تغییر میدید، اندازه‌ش چه رقم تغییر میدید. بعد قسمت تیمز ما الان توضیح دادم که عکس پیشفرض خود ویندوز میتونید تغییر بدید در اینجا. بعد ما قسمت کالرز یعنی رنگ ها. خب مثلا نگاه کنید اینجا الان ما یک رنگ را انتخاب میکنیم. این رنگ چند ثانیه صبر کنید تا رنگ. نگاه کنید رنگ چه کاری داره. این رنگ فقط چه کار میکنه. یعنی نگاه کنید اینجا یعنی در قسمت ابزارهایی که در منوی استارت هست تغییر میده. نگاه کنید اینجا من اینجا کلیک میکنم. نگاه کنید این رنگ های پیشفرض از آبی بود ولی الان مثلا ما قهوه‌ای زدم اینجا رنگ قهوه‌ای شد و اینجا هم تغییر دادم شد و همچنین بعضی از جملات سمت راست از پنجره هم تغییر دادم شد. نگاه کنید هر رنگی را شما انتخاب کنید. مثلا ما این رنگ سبز کم رنگ انتخاب کنم. چند ثانیه صبر کنید تا فعال شد. نگاه کنید دوستان اینجا رنگ تغییر پیدا کرد و همچنین در منوی استارت رنگ تغییر پیدا کرد. خب از این قسمت دارک یعنی تاریک لایت یعنی روشنایی لایت. خب از اینجا میتونید شما انتخاب کنید. خب دوستان عزیز ما برمیگردیم در قسمت بک‌گراند. همین عکس پیشفرض خود ویندوز ما انتخاب میکنیم. خب عکس پیشفرض خود ویندوز. خب این چند تا بحث ولی شما گفتم تغییر دادن عکس از زمینه ویندوز و تغییر رنگ از اونا ولی شما ما توضیح دادم و موریم سراغ بحث اصلی. زمانی که شما در ویندوز نصب میکنید فقط رسایکل بین آیکون رسایکل بین در صفحه نمایش ویندوز شما هست ولی آیکون مای کامپیوتر و آیکون کنترل پنل در اینجا نیست. خب ما چرا هم بیاریم این مثل ویندوز 7 نیست. در ویندوز 7 که بود ما روی نوار وظیفه ما راست کلیک میکنیم و میتونستیم آیکون مای کامپیوتر رو بیاریم. خب ما دو تا راه داریم که چرا هم وارد آیکون مای کامپیوتر بشیم. خب در قدم اول گفتم به این قسمت تایپ میکنیم. مثلا ما تایپ میکنیم PC. همین که PC را که تایپ کنید این گفتم دیس PC یعنی آیکون مای کامپیوتر را پیدا میکنه. بعد از اینجا شما میتونید انتخاب کنید یعنی آیکون مای کامپیوتر پین توی ساعت یعنی ببین یعنی حرکت دادن این یعنی جابجا کردن کجا در قسمت منوی استارت. منوی استارت من نگاه کنید اینجا نداریم این قسمت قرار میگیره. حالا ما ماریم میکنیم. خب PC میزنیم دوباره. خب
اینه که ما بزنیم در قسمت منوی استارت میره. الان ما بریم نگاه کنید دوستان، در اینجا آمده. در اینجا آمده که میتونید شما راحت تری رو پیدا کنید و وارد ازش شدید. خب که دیسپیسی نوشته شما نمیتونید وارد درایو را شدید، وارد اطلاعات ها. ما دوباره پیسی را اینجا تایپ میکنیم. خب ببینید دوستان، بعد پایینش هست پین تو تاسک بار، یعنی حرکت بده به تاسک بار، به نوار وظیفه. خب ببینید در نوار وظیفه ما رو نداریم. اگه ما اینجا کلیک کنیم، دقت کنید دوستان، در اینجا آمد. شما میتونید هر برنامه رو که بیشتر نیاز دارید در اینجا به طور اتوماتیک وارد در قسمت میانبر بیارید. خب این قسمت نوار وظیفه یعنی برنامه‌های میانبر در اینجا قرار گرفته. ما در نتایج کار نداریم. خب اینم دستور اولی مای کامپیوتر بود که چه رقم وارد مای کامپیوتر میشیم، و دستور دوم که ما چه رقم آیکون مای کامپیوتر یا آیکون کنترل پنل در اینجا بیاریم. و کنترل پنل هم شما میتونید در اینجا کنترل پنل میشه، میتونید تایپ کنید. بله دوستان، اینجا کنترل پنل. خب این هم همین دستور رو میتونید انجام بدید. مثلا آیکون کنترل پنل میتونید در قسمت استارت بیارید و همچنین در قسمت تاسک بار بیارید. خب دستور اولی از آورده بود و دستور دوم گفتم که چه رقم در صفحه نمایش آیکون مای کامپیوتر بیاریم. خب باز بدین منظور روی صفحه نمایش راست کلیک میکنید، بعد پرسونالایز انتخاب کنید، بعد از قسمت گزینه‌های ظاهر شدن روی تیمز کلیک میکنید. خب وقتی روی تیمز کلیک کردید، نگاه کنید از قسمت سمت راست به دسکتاپ آیکون سیتینگ رو انتخاب کنید. خب نگاه کنید دوستان، بعد این پنجره ظاهر میشه. زمانی که این پنجره ظاهر شد، نگاه کن اونا تیک نداره. کدوم تیک داره؟ فقط ریسایکل بین تیک داره. یعنی ریسایکل بین تیک داره یعنی به این معنیه که آیکون سطل آشغال روی صفحه نمایش از ما قرار گرفته. خب ما اول برمیگردیم. ما داشتیم نشون میدیم که الان نگاه کنید دوستان، ببینید آیکون مای کامپیوتر و آیکون کنترل پنل در اینجا نیسته. خب ما راست کلیک میکنیم، پرسونالایز میزنیم که شما بهترتر یاد بگیرید. روی تیمز ما کلیک میکنیم، بعد از قسمت سمت راست از دسکتاپ آیکون سیتینگ ما روی از این ما کلیک میکنیم. بعد نگاه کنید اینجا هر برنامه رو که بخواید در اونجا در صفحه نمایش ویندوز بیارید کلیک میزنید. خب ما کامپیوتر کار دارم، مای کامپیوتر و همچنین کنترل پنل. بعد آخر اوکی میزنیم. حالا فرق نمیکنه چه اپلای بزنید چه اوکی. وقتی اپلای میزنید بعد اوکی هم باید کار بدید. خب ما برمیگردیم. نگاه کنید دوستان، اینجا آمده آیکون مای کامپیوتر آمده و همچنین آیکون کنترل پنل آمده. خب این بود روش آوردن آیکون مای کامپیوتر و آیکون کنترل پنل در ویندوز 10 و روی صفحه نمایش ویندوز شد. زمانی که ویندوز نصب کنید گفتم فقط آیکون سطح آشغال در اینجا میاد و شما برای آوردن چی این دو تا راه میتونید انجام بدید. خب دوستان عزیز، بحث از ما امروز تمام شد. پس امروز ما یاد گرفتیم که چگونه عکس صفحه نمایش ویندوز را تغییر بدیم، چگونه رنگش را تغییر بدیم و چگونه از حافظه کامپیوتر خود به دلخواه عکس انتخاب کنیم و از روی صفحه نمایش ویندوز خود بیاریم و چگونه آیکون مای کامپیوتر و آیکون کنترل پنل روی صفحه نمایش ویندوز بیاریم. امیدوارم از این جلسه از این اموزش لذت کافی رو برده باشید. فراموش نکنید برای حمایت از من کانال رضا دایکندی را سابسکرایب کنید، لایک کنید، برای زنگوله کلیک کنید و همچنین بلده از من کامنت بدید. خوشحال میشم. خب تا یک برنامه دیگر، تا یک ویدیو آموزشی دیگر، شما را به خداوند یکتا می‌سپارم. خداوند نگهدارتان.